کم است و همچون مواد اینا زیاد است. دوستایی که روی خط میان، میمانایی که داریم از وقت برنامه لایف بود، وقت مازیق بود، با معذرت بسیار زیاد معذرت ما را قبول کنین. من صرف پیغام مئیس هماتان عزیز کوشش بکنین که از اول تر از همه وقتی که مسائل تاریخ افغانستان میایه، مسائل دین میایه، مسائل نام مجاهد و نام پاک شهید میایه، با حرمت و عزت شهدا و شهید، نسم شهید که پاک است و مجاهد احترام بگذارین. فرق نداره که اگر به خدا عقیده دارین، خدای ناخواسته ندارین، کمونست هستین، نوکر آیسای، فرق نداره برای ما. یه هفته این برنامه را لطفاً با از انسانیت کار بگیرین، توهین نکنین. اگر کدام پیغام مثبت دارین درود میفرستین، با آرمان پاک شهیدا، برای شهیدای افغانستان که به خاطر استقلال و آزادی ما و شما، به خاطر ناموس ما و کلمت الله مجید جانای شیرین شاند زادن، لطفاً به روی خط بیاین. اگر که مثلا خدای نخواست توهین میکنین، با احترامی که بر شما عزیزا دارم، همگیتان در قلب جای دارین، لطفاً توهین نکنین. ما درود میفرستم برای پاک تمام شهیدای افغانستان از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب، خصوصاً بالخصوص برای قهرمان ملی افغانستان، سردار شهیدای افغانستان، سردار جهاد مقاومت احمد شاه مسعود بزرگ. میخواهیم که هموطن عزیز، از هنرمندای عزیز ما، از برنامه سازای عزیز ما، از باز ژورنالیست‌ها که دعوت میکنیم روی خط بیان صحبت کنن، نظر خود بتن. ما زیاد گفتنی ندارم به خاطر که گنجایش نداره، وقت نیست. در شروع آغاز برنامه عالم دین، چهره آشنا، شخصیت ملی کشور ما، شخصیت برجسته کشور ما روی خط داریم، سید محمود گیلانی که یکی از عالمای دین هستن، میخوایم کنار روی خط بیاریم و با چند از کلمات الله مجید برنامه را آغاز میکنن. بعدا برنامه را ادامه میدیم. با ما باشین که ما بریم روی خط میمان عزیز ما را، سید محمود گیلانی، عالم دین، روی خط بیاریم. محترم سلام، آقای سید محمود گیلانی روی خط هستین، برنامه هفته شهید بفرمایین. سلام برای شما، به ایسی یک جوان مؤمن که شما این برنامه را به خاطر ارج از موقف شهدای افغانستان عزیز که به خاطر پیروزی مجاهدین بر علیه استبداد روسیه شوروی وقت، هر تجاوزی که از جانب هر تجاوزگر بر علیه نوامیس دینی و ملی ما صورت گرفته و میگیره و اینها جانهای خود به کف میگذارن و در راه آزادی و استقلال و حریت و انسانیت اینا میرزمن، ما موقف شما را در این باره تمجید میکنم و از خداوند میخواهیم که همه ما را توفیق عنایت کنه که تا واقعا امو آرمان های بزرگ و والایی که شهدای وطن ما، شهدای گلگون کفن وطن ما در هر برهه و هر لحظه از تاریخ افغانستان اینها در مقابل اجانب جانهای خود را دست دادن، باید ما موقف از اینا را قدردانی کنیم و به این فکر نباشین که مختص بسازیم به یک شخص یا دو شخص یا سه شخص یا یک فرقه یا دو فرقه یا یک گروه و دو گروه و یا قوم و یا منطقه و یا از نظر لسانی و اینها، خدای نخواسته تبعیضی در میان بیایه، بلکه شهدای افغانستان همه و همه کسانی هستند که بر ما حق دارند و خداوند جل جلاله او شهدایی که بیشتر در این راه سعی و جدیت کردند تا وقت جانبازی و قربانی جانهای خود واقعا مقام اونها مقام شامخ است، چه در افغانستان باشند چه در بین امت مسلمه در هر کجای دنیا که در مقابل ظلم و جور و استکبار اینها قد علم کردند و قیام کردند، ما حرکات از اینا، رزم از اینا، جهاد از اینا را تمجید میکنیم و از خداوند جل جلاله برای شهدای کشور عزیز ما مخصوصا و برای شهدای عالم اسلام و امت اسلامی و کسانی که حتی در عالم بشریت به خاطر استقلال و حریت و نجات مظلومین اینها مبارزه کردند، از جانب پروردگار برای همیشان اتحاف دعا میکنیم و مغفرت میخواهیم و
این باید گفت که موقف شهید و مقام والای او از نظر اسلام یکی از جمله نعمتهای معنوی ابدی است و همچنان خدای عزوجل یعنی ما مردمی که در قید حیات هستیم توصیه میکنه که شما اگر میخواییم که نام نیک در دنیا و آخرت داشته باشیم، اطاعت داشته باشیم از اوامر الهی و همچنان بعد از پیغمبران و صدیقین باید ارج بگذاریم برای شهدا و صالحین که اینها چهار فرقه هستند که در قرآن مجید خدای عزوجل اینها را همه نعمتها را بر اینها ارزانی فرموده و همچنان در قرآن کریم آمده است در دو سوره مبارکه، یکی در سوره بقره و دیگری در سوره مبارکه گویا آل عمران که خداوند می فرماید که شهدا کسانی هستند که در راه خدا اینها جانهای خود از دست می دن ولی شما اونها را به جمع مردگان و کسانی که فوت شدند و از دنیا رفتن و نامشان یا محو شده است یا از هر حالتی که فکر میکنین اینها کسانی هستند که به حضور پروردگار رزق و روزی میخورند و همچنان در سوره مبارکه بقره میفرماید که شما از درک همچو موقف شما برخوردار نیستین. بناهن ما به همین دعای مبارکه همین مجلس شما و این برنامه شما را انشاءالله شروع میکنم و از خداوند جل جلاله میخواییم که برای همه شهدای کشور عزیز ما افغانستان و برای خصوصا کسانی که نام نیکی در جهاد افغانستان کمایی کردن و امروز شما به نام روز شهید و شهدا از آنها یاد میکنین، خداوند جل جلاله همیشان در پرتو عنایات خود داشته باشه و با ما توفیق بده که راه شهدا را خصوصا در تأمین اتفاق و اتحاد و همگانی و یکرنگی و برادری و اخوت در افغانستان تحکیم ببخشیم و انشالله دعا میکنیم که امنیت و صلح در کشور ما انشالله قائم و دائم بگرده و خداوند حکومت و دولت افغانستان را توفیق عنایت کنه تا بتوانند که همه این مشکلات تر از پیش روی ملت رنجیده و عزیز ما انشالله با حکمت و با تفکر بسیار عمیق انشالله بردارن. دیگه من انشالله آغاز این پروگرام چون شما خواهش کردین با آیات قرآن کریم من انشالله این آغاز میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر الشهداء والصالحين بحرمة سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. محترم آقای گیلانی جهان، سپاس از لطف و مرحمت شما که لطف کردین در برنامه اشتراک کردین و درود و دوباره برای آرمان شهیدای پاک افغانستان بفرستادین. من ممنون شما، قدردانی میکنم از شما. خداوند شما رو توفیق بده
که انشالله در راه تأمین اتفاق و اتحاد از این روزها استفاده بشه و همه ما را توفیق بده که آرمان شهدای گلگون کفن افغانستان است همیش در نظر داشته باشین و انشالله از همو فرمایشات مفکوروی و عملیشان یعنی ما باید سربشق زندگی خود قرار بدین و در راه اعتلای دین خود و حفظ نوامیس خود و خاک خود باید ای آرمان را تا پای جان با خود داشته باشیم ان شاء الله و من الله التوفیق ان شاء الله. تشکر آقای جان، خداوند امرایتان. سلام علیکم. و علیکم السلام. دوست عزیز، در این لحظه برنامه یک کلپی را داریم که از سخنان احمد چومسود شهید در سفر فرانسه دو ماه پیش از شهادتش بسیار مهم است که با دقیق گوش بکنیم. بیاین این کلپ را با هم گوش بدیم، دوباره برمیگردیم، با ما باشین. و آخرین اطلاعاتی را که بازم مدارم، فیصله نهایی و آخری جنرال مشرف و باقی اعضای شوراش به این بود که با وجود فشارهای بین المللی، با وجود مقاومت در داخل، جنگ ادامه بده. این فیصله دشمن در برابر ملت ما و در برابر مقاومت. در داخل افغانستان طالبان که وابسته به اوست، اسامه بن لادن هم که همکارش هستند، با وجودی که سر جنگ اصرار دارند و تاکید دارند، مگر تا جایی که ما اوضاع را میبینم، حالت بررسی میکنم، او توانمندی را که در گذشته دارند فعلا به هیچ صورت او توانمندی وجود ندارد. او طالبی که طالب او توانمندیش وجود نداره، او قدرتی که در اول داشت، او انگیزه جنگی که در اول داشت، با او فوج و او تعدادی که در اول داشت، امروز او فوج تعداد نداره. قوت سیمی که در اوج است، اسامه بن لادن و عربایی که در اوج وجود داره. اسامه بن لادن و یک تعداد عربایی که در اوج هستن، یقیناً که یکی از بازوهای جنگی طالبا در طول جنگ ها بودن. تعداد زیادشان بوده که در برابر ما جنگیدن، تعدادش کشته شده و تعدادی هم ما از عربا اسیر داریم. مگر قوت خارجی، قوت بیگانه، ولو که هر قدر پول دلار داشته باشه، ولو که هر قدر تعدادش بیشتر هم باشه، تاریخ افغانستان ثابت ساخته که او نمیتونه در سرنوشت جنگی که یک ملت در برابر از او تصمیم بگیره، او یک اثر بسیار سازنده و یک اثر داشته باشه که بتونه او مسیر جنگ و مسیر تیپی و نهای و مسیر پیروزی را او تغییر بده. او را من بسیار بعید میدانم با وجودی که شاید تعدادشان بین 4 تا 5 هزار نفر باشه. بر تقدیر مختصر خدمت شما عرض کنم که در برابر مقاومت فعلا 3 گروه وجود دارند: پاکستانی ها، طالبان، اسامه بن لادن. در طرف گروه مقاومت، اگر یک روز مردم فکر میکرد که مقاومت تنها مانده، مربوط به یک قوم شده، یک سایه محدود باقی مانده، به زودی سایه محدود سقوط خواهد کرد، من به شما اطمینان میدم که این تبلیغات دشمنا بود و این را میخواستن امیر رقم تلقین کنن که گویا این جنگ فقط یک جنگ قوم تاجک است، کسای دیگه در این نقش نداره و این یک جنگ قومی است و باقی ملیت ها را ما خلاص کردیم و به زودی قسمت کار از جام تمام خواهد شد. در حالی که واقعیت امرید نیست، ولو که ما یک قسمت از ساحر عقب ششته بودیم از دست داده بودیم، قسمی که پیشتر برادرها گفتند و قماندان صاحب عارف خان تشریح کرد، در بدترین شرایط هم بازم برادرای پشتون در پالی ما بودند. در بدترین شرایط هم بازم برادرای ازاره ما در پالی ما بودند. و در بدترین شرایط بازم قسمی که بار شما میبینین که شخصا خودشان هم حضور دارن، جمعی از برادرای ازبک ما که واقعا یک قوای قوی را تکمیل میکنند،
این مقاومتی که در این طرف در این صف قرار داره تنها مربوط به قوم تاجیک یا تنها مربوط به یک گروه خاصی سیاسی نیست، بلکه این مقاومت است از جمع اقوام، مقاومت است از جمع تمام حرکت‌های سیاسی که در گذشته بوده، یا مقادر در یک جمله گفتم میتونم مقاومت است از نمایندگی از عام ملت افغانستان که تا حال استاد شده و در برابر این تجاوز مستقامت کرده است. ما به شما اطمینان میتم و این نیست که ما در این تالار بخوایم که به این که شما را خوش کرده باشه میگفه بزنم. ما به شما اطمینان میتم که با گذشت هر روز، با وجودی که در او صف اردوی پاکستان است، کماندوی پاکستان است، طالب مدرسه پاکستان است، اسامه بن لادن است، طالب است، با وجودی که جمع زیاد در نظر یک اقوام معلوم میشه، مگر شما یقین داشته باشه که با گذشت هر روز و با گذشت هر روز مقاومت در داخل افغانستان گسترش پیدا کرده، بیشترتر شده، ساحای نفوذش بیشتر شده و تعداد بیشتری از مردم افغانستان در برابر این گروه‌های اجیر و در برابر بادارایش آماده به مقابله و مبارزه شده. دارن و آخرین اطلاعاتی که بازم مدارم فیصله نهایی و آخری جنرال مشرف و باقی اعضای شوراش به این بود که با وجود فشارهای بین المللی، با وجود مقاومت در داخل، جنگ ادامه بده. این فیصله دشمن در برابر ملت ما و در برابر مقاومت در داخل افغانستان. خب هموطنان عزیز، کلپ تماشا کردیم. به خاطر کلپ از دو ماه پیش از شهادت احمد شاه مسعود شهید بود که خود از اینا به اصطلاح ببینین که جنگ داخلی میگفتن دشمنای افغانستان و کسایی که میخواستن دسته بسازن میگن که برادرای ازاره، ازبک، پشتون همه یک جای بودیم. این مقاومت یک قوم به مقابل دیگه قوم نبوده، مقاومت ملت افغانستان بوده، مقاومت همبستگی بوده به مقابل دشمنای قسم خورده افغانستان، آیسای پاکستان. خب در این قسمت برنامه یکی از هنرمندان بسیار بسیار محبوب کشور ما را، برنامه ساز موفق تلویزیون آریانا را، آقای خلیجان راغب با خود داریم که در روی خط هستند. من میخوایم اونا را روی خط بیارم که بشنویم که آقای خلیجان راغب چی پیغام در مورد هفته شهید و شهیدان و احمد شاه مسعود شهید دارن. با ما باشین آقای راغب. سلام بر شما، شوی هفته شهید و شهیدان، خوش آمدین در برنامه ما. تشکر از اینکه دعوت ما را قبول کردین که بیاین تا یک پیغام به گوش هموطنان ما از طریق هفته شهید برسانیم. مهربانی کردین جناب جان، نازنین خدمت شما سلام عرض میکنم، خدمت بینندگان برنامه بسیار زیبای شما و همچنان خدمت همکار تکنیکی شما رضا جان. بسیار تشکر که مرا وقت دادیم که کوتاه در این برنامه زیبای تان وقت تبریک میگم. برنامه تان یک مدت میشه که شروع کردین در تلویزیون آریانا افغانستان، ان شاء الله که موفق باشین. زنده باشین. چرا برنامه معقول و زیبا و دیدنی و شنیدنی است. و نزدیک هفته شهید شما امروز تجلیل کردن جهان سپاس میکنم. من به نوبه خود هفته شهید بر تمام عزادارای افغانستان، هر کسی که هر کسی از فامیل خود از دست داده و شهید شدن، برشان تسلیت میگم. انشاءالله که روی شهدا، روی همه رفته ها شاد باشه و از خیرات روی از اونها یک روز شود که وطن ما آرام آباد شود. و بخصوص در قسمت شهید احمد شاه مسعود که شما صحبت کردین، چون 9 سپتامبر مصادف بود به 14 سال شهادت شد، من هم تسلیت میگم بر تمام فامیلشان، بر تمام کسایی که علاقه مندان احمد شاه مسعود هستن. من خب به این در برنامه خودم اتفاقا صحبت کردم، رهبرهای جهادی همگی یک تعداد زیاد زحمات بسیار زیاد کشیدن، جان نثاری ها کردن، یک تعداد اشتباهات هم کردن، ولی خب در قسمت شهید احمد شاه مسعود یک مسئله بسیار مهمه باید مد نظر بگیریم که احمد شاه مسعود همیشه گفته بود و اون گفتش تا ما امروز هم ثابت شده که یگان دشمن افغانستان پاکستان و آیسای است و این واقعیت داشته و تا ما امروز. و اگر احمد شاه مسعود در زمان نبود، افغانستان کاملا به واسطه پاکستان قطع میشد. من افهم که من یک آهنگ رم چندین سال پیش، البته یک سال بعد از شهادت احمد شاه مسعود،
یک آهنگ را که ساختای کبیر جان وایدا بود، شعر از خانم حفیظه وایزی بود، برای احمد شاه مسعود، شهید احمد شاه مسعود خوانده بودم. نمی‌فهمم که آهنگ شما پخش کردین یا پخش نکردین، فقط خواستم که در مورد از آهنگ هم یک تشریف کوتاه بدم و ویدیو از رو نزیز جان مردمی آماده کرده بود. دیگر اگر شما کدام سوال دیگه داشته باشین، من خدمت شما هستم. در غیر از اون میخوام که روز روزه روزی است که برنامه شما مصروف هستین و مالا نکته زیاد هم مطمئن ما زنگ میزنن. جهان سپاس، تشکر دیگه ما وقت دادیم روی تمام شهدای افغانستان به شمول آخرین شهدایی که در منطقه شاه شهید اتفاق افتاد. اینا تمام کسایی هستند که در راه افغانستان شهید میشن و از بین میرن. اعتداد به حساب جنگایی که در زمان جهاد بود، اعتداد هم به این رقم که بازم با وسیله پاکستان ما مرتب کوبیده شدن. میریم امیدوار هستم روز برسه که ما دست به دست هم بتیم، متحد شهیم، یکی شهیم، تا که اتحاد نکنیم جا به جان هیچ وقت مملکت آرام نمیشه. باید اتحاد کنیم و یک مشت محکم به دهان پاکستان وایسای بزنیم که ما را از این مشکلات رها کنند. یک جان تشکر میکنم. خواهش میکنم آقای راهب، آهنگتان بله گرفتم از به دست رسم آمده. ما در لیست هستم، انشالله که آهنگ شما را هم پخش میکنیم. به خاطر یک ذره برنامه لایف زیاد بود، رضا جان هم استرس اوت بود، ما موادم زیاد تهیه کردیم. خب انشالله به کمک پروردگار که آهنگ شما را هم در لابلای برنامه پخش میکنیم. بله پخشم نکردیم تا مسئله مونه، فقط هم خواستم در بعدش بگیم که زنده باشین. یک سال بعد از شهادت احمد شما سود ما هم این کار کردیم. زنده باشین، لطفتان است. جان سپاس که شما همکاری کردین و آمدین و پیغامی که داشتین یا دردی و غم شریکی را با ملت مظلوم افغانستان کردین و درود و پیغام برای شهیدای پاک افغانستان فرستادین. آقای راغب یک جان سپاس. خواهش میکنم از شما جان سپاس، تشکر. ان شاء الله موفق باشید. خداوند همراهتان. خداحافظتان. خداحافظتان. خب هموطنان عزیز، میخواهیم که لاین را جواب میتیم، بعد به مو سلسله مهمانایی که داریم میاریم. خب البته یک تعداد از مهمانایی بودن که از مملکت‌های مختلف با تر خط بیارن، متاسفانه که کنکشن نا یا تلفن رخ نمیکنه، من نام نمیگیرم تا که اونا روی خط نبیان. به خاطر از اینکه اونا بسیار لطف کردن در طول دو هفته با تماس از سیم اکس بفرستیانی، بسیار مشکلاتی را بود که متانیستم تا اکتداشان شماره تلفن نایشان پیدا کردم. خب البته متاسفانه که باز وقت است که مسائل یعنی تکنیکی است یا نگاه تکنولوژی است، مشکلات از دو خاطر انشالله که مشکلات ما حل شوه. هموطن عزیز سلام بر شما، روی خط هستین، هفته برنامه هفته شهید است. جو جان عزیز سلام بر شما، قربانت برم، انشالله که خوب باشی. سالگرد هفته شهید، سالگرد شهادت قهرمان ملی افغانستان و جنگ های افسانه ای افغانستان رو برای شما و تمام ملت مجاهد افغانستان و بازماندگان مجاهدان افغانستان تبریک میگم. آقا که این نشانه افتخار، غرور و مردانگی ما و شما را به نظرم به دخ جهانیان میکشه، تذیل بازتاری از همچای مسعود. همچا مسعود در زمانی که در ولایت قندوز ارسوالی امام صاحب قندوز طالبان بسیار بالای مجاهدین حمله کرده بود، بله یک جنگل نام داشت، در اینجا جنگل، در اینجا مجاهدین قرار گرفتند که چند شب چند روز مجاهدین هیچ نون و آب و غذای در از دست قرار نداشت. آجا مسئول از طریق تاجیکستان در همی جا آمد پایین شد با هلیکوپتر، نون و آب و غذا را در همی جنگل برای مجاهدین آورد. خدایش آجا مسئول اون چیزی که ما مشاهده کردیم به سر چشمان، آجا مسئول یک مرد آقای افغان بود که برادران و خواهرانی که در ولایت کنر هستند، قومای منگل، در اون زمانی که طالبا تا بانگی تخار رفته بودن، اون از اون طریقی چیز برای مردمی قومای منگل در ولایت کنر کمک میکرد راهای چیز بست طالبان. خدایش که همه چون مسعود آقا هم که مرد تاریخ بود، خدا بیا مردش، ما راهان راش هستیم. ایشالا که مجاهدین خوبتر
قیدر از افغانستان دفاع میکرد، اما چون مسعود خاموش شد افغانستان به عنوان یک قدرت روشن شد. هیچ وقت روی احمدجان مسعود خاموش نمیشد، چون احمدجان مسعود تاریخ نهید گفت که احمدجان مسعود مرد یک ملت را زنده کرد. احمدجان مسعود به عنوان یک ملت در بین افغانستان شناخته میشد. زنده باشی عزیزم. تشکر جان، تشکر از لطفتان. خب هموطن عزیز، در این قسمت برنامه میخواهیم که یک آهنگ را که بر در وصف احمدجان مسعود شهید خوانده شده، ما یه آهنگ هم میخواییم با آهنگ وایجان قاسمی را بردان پخش میکنم. وایجان قاسمی هم چونی که از هنرمندای بسیار بسیار چیره‌دست و محبوب کشور ماست که اولین آهنگ را که بعد از شهادت احمدشاه مسعود اینا ساختن، کمپوز کردن و خواندن، آهنگ وایجان قاسمی بود. پیش از اینکه به آهنگ بریم، من انتظار هستم که وقت رضا جان اشاره بده که آهنگ آماده است، به خاطر که یک ذره مام دفعه را دور بود و از او خاطر تا که آمدیم ارگنایز تا که لست گرفتیم و آهنگ هم مواد زیاد است. بازم من یه آهنگ هم میخواییم که براتان بانیم، بعد به مو سلسله دوستا را روی خط میاریم، امراش را صحبت میکنیم. بینونه عزیز با ما باشین، آهنگ با آواز وایجان قاسمی را میشنیم که در وصف مسعود شهید خواندن. بعد ما بخدمت شما هستیم، با ما باشین. در باور تو آزاده گردی از لشکر تو، احمد نشسته در سنگر تو، خدا یارش با، خدا یارش با. مرد آمدی و شاخ جوانیت را شکستی، در دین در نجات مردم، نامت مبارک، نامت مبارک. نامت گرامی مسعود افغان، حماسه تو مشهور توران، نام تو ثبت است در دفتر جان، نامت مبارک، نامت مبارک. در هجرت تو دلها بساری، آیین خوبت مردی و یاری، آرمان پاکت خواهش جاری، نامت مبارک، نامت مبارک. چشم و چراغ افغان ستانی، مسعود افغان به طرز جانی، مسعود عالم در دو جهانی، نامت مبارک، نامت مبارک. این ملک آزاد در باور تو آزاده گردید،
لشکر تو احمد نشست در سنگر تو خدا یارش با خدا یارش با خدا محمد رستگارش با خدا یارش با خدا یارش با. آره خیر دیگه برنامه است. خب من امدانان و بینندگان عزیز در این لحظه در این قسمت برنامه یکی از شخصیت‌های چهره‌دست و چهره‌های آشنا که در زمان جهاد مقاومت افغانستان ملت افغانستان آقای رضا دقتی که با اسمش با زحمتاش با چهره‌اش آشنایی دارین، اینا در جبهه مقاومت با احمد شاه مسعود شهید میتونم بگویم همسنگر بودن و با زحمتی که اینا کشیدن با خبرنگارای امریکا خارجی بگویم که اینا در هر لحظه در بسیار وضع وخیم و خراب ما دیدیم کلپایشان که در سنگر بودن و بسیار زحمت کشیدن، از نگاه اگر بگویم عکاسی بوده، از نگاه داکیومنتری بگویم خدمت زیاد برای رهبر جهاد مقاومت افغانستان و برای مجاهدین و ملت افغانستان کردن. این جای یادآوری، جای افتخار است. ما میتونم به صراحت بگویم که ما موفق شدم که آقای رضا دقتی را دو هفته ما گرفت تا که اینا را پیدا کنم و همراهش خوشبختانه هم صحبت شوم. فعلا میفهم که در اروپا خصوصا در فرانسه وقتش مختلف از 12 شب است. محترم آقای رضا دقتی را روی خط داریم، با ما باشین که خودتان از زبان محترم آقای رضا دقتی بشنوین که تجربه‌ای که داشتن درباره شخصیت احمد شاه مسعود میشناختن، تجربه‌ای که در داخل افغانستان داشتن اینا ذکر بکنن، راوا بکنن و اینک شما و آقای رضا دقتی. آقای دقتی محترم سلام، خوش آمدین به تلویزیون آرین افغانستان، برنامه هفته شهید. خوشحال هستم که میمان برنامه شدین. سلام عرض میکنم خدمت شما و همه شنوندگان عزیز و محترم و تشکر شما که این فرصت رو به من میدید که بتونم چند لحظه ای از داستانهای اون بزرگمرد رو مستقیم برای شما بگم. بفرمایید. لطف شماست. شما که من کلپایتان یعنی خوشبختانه بار اول است که با شما هم صحبت میشم، جای خوشبختی است که شما تشریف آوردین، وقت مساعد ساختیم که توی برنامه هفته شهید بیاین و درباره احمد شاه مسعود شهید صحبت کنین. خب البته میشه از تجربه‌ای که شما دارین در داخل میدان نبرد با احمد شاه مسعود شهید اگر بعضی خاطراتی که دارین با ما شریک بسازین، ما را با خاطراتتان و همچنین درباره احمد شاه مسعود شهید، درباره شخصیت احمد شاه مسعود شهید اگر یک روشنی پرتین. خواهش میکنم. قبلش میخواستم بگم که من اولین باری که احمد شاه مسعود رو شناختم در دره پنجشیر بود، دو سال 1985، فکر میکنم ماه می بود اون وقتا که به مدت 3 هفته همراهش بودم. جنگ های اون وقتا بود و اولین برخوردم اون وقت بود و اون پورتری که خیلی معروف شده و همه جا شناخته شده از احمد شاه مسعود رو که همون سال گرفتم ازش. بعدم تا 17 سال در زمانهای مختلف در جاهای مختلف من همراهش بودم تا آخرین کارم همون فیلمی بود که برای نشنال جغرافیک کار کردیم که هست Into the Forbidden Zone که بسیاری از شنوندگان حتما دیدن، چون دیدم که تو افغانستان همه جا پخش شده و همه چایخانه هم نشان میدن هر جا که میرید و به زبان فارسی هم در دریای خودمون برگردوندن و نشان میدن. اون بود و حاصل این کار تا اون مدت که من تونستم، اولا خدمت همه بگم که در این 35 نزدیک 40 سال که کار عکاسی خبرنگاری بین المللی من انجام میدم، شاید بیشتر از 115 مملکت رفته باشم و شاید هزاران رهبرای دنیا رو، همه جور آدم ها رو، همه جور انسان ها رو، فقیر و ثروتمند و
ضعیف و ناتوان، توان و همه اینا رو من دیدم، جنگ های زیاد دیدم جای مختلف، اما آشناییم و این مدتی که با احمدشاه مسئول بودم در کار من و فکر من و یک جای خاصی داره برای خودش، برای اینکه واقعیتش اینه که احمدشاه مسئول یکی از اون شخصیت های جهانی و تاریخی هستن که متاسفانه در هر چی میگن منطقه‌ای یا زمانی چند قرن طول میکشه تا یکی از اونها پیدا بشه و احمدشاه مسعود از اونها بود. یعنی تمام کسانی که تاریخ منطقه رو میشناسن، مثلا اسمایی مثل بابک خرمدین یا ابو مسلم خراسانی یا اینا که مونده، چند تا اسمایی که میمونه توی تاریخ یک ملت، احمدشاه مسعود هم از اونها بود که و این افتخار رو من داشتم که همیشه تونستم در زمانهای شاید بگم مشکل ترین زمانها با او باشم در حقیقت اینطوری هستش. و اون چیزی که من با هم آشنایی نزدیک که با او پیدا کرده بودم که تبدیل شده بود به یک دوستی، برای اینکه خب میدونید احمدشاه مسعود همیشه اطرافش کسانی بودن که باهاشون کار میکردن، به نوعی ارتباط کاری یا حرفی هم داشتن، ولی من از بیرون میمدم، همزبان بودیم، هر دو رومی و حافظ و بیدل رو خوش داشتیم، هر دو ما حدودا یک سن رو داشتیم، من معماری خوانده بودم در تهران، مهندس معمار هستم من و ایشون مهندس راه ساختمان، یعنی این جنسی بینید. به هر حال یک وجه مشابه هایی بود که شاید یکی از مهمتریناش هم این بود که هر دومان شطرنج بازی رو دوست داشتیم و با هم زیاد شطرنج بازی میکردیم. این هم از داستان های اون زمانه که حتی بعضی وقتا تو شرایط مشکل جنگم باز ما شعرخوانی رو و شطرنج بازی رو ادامه میدادیم. یعنی شخصیت اینطوری هستش. اما اون عکسی که حتما همه میشناسن که من توی غاری بودیم که در بمباردهای روس رفته بودیم، داخل غار بود گرفته بودم، داستانش رو یک فیلم دیگه هم نشنال جیوگرافیک سال 2008 جور کردن به نام افغان واریر، این هم باز نشنال جیوگرافیک درست کردن که پخش شده، داستان همون عکس هستش. یکی از چیزایی که مهم یادم میمونه از مسعود موقعی بود که توی یک بمباردی ما باز یک جایی توی غارکی بودیم، بحث میکردیم با هم دیگه، صحبت میکردیم، بعد صحبت اینه کردم که در مورد قدرت با هم صحبت میکردیم، بهش میگفتم که من چطور دیدم چقدر رؤسای جمهور و چه آدم های مهمی رو که قبل از به قدرت رسیدن بسیار آدم های خوبی حتی بودن، اما به محض اینکه به قدرت میرسن مثل اینکه یک بیماری هستش این قدرت، یک ویروسی داخل مغزشون میشه و اینا کم کم بیانه میشه از قدرت و نمونهش زیاد بود. راجع به این من باش صحبت میکردم که چی فکر میکنه و ازش سوال کردم که تو که میگی که ما روسا رو از اینجا حتما بیرون خواهیم گرد، حالا این سال 1985 یادتون باشه، این مسعود که چند تا ده مانده بود، همین خنج و دوست جای پریان و اینجور جاها مثلا مانده بود دیگه براش، بقیه جا افغانستان رفته بود، اون موقع تو اون حالت میگفتش که من روسا رو، من قول میدم به شما که روسا رو از افغانستان بیرون خواهم کرد سال 1985. و من بهش گفتم که خب فرض کنیم که بیرون کردی و اونجوری که میگه که میخوای افغانستان آزاد و دموکراسی باشه و مردم رأی بدن و انتخاب بکنم و اینا، خود تو برای خودت چه ترکی رو میخوای نگه داری؟ متوجه این؟ سوال اصلی من این بود. گفتم همین کار رو که میخوای برسونی، او چوکی که دلت میخواد برای خودت کدام میشه؟ حالا
فکرشو بکنید که همه فکر میکنن که ایا میگه ما میخوام رئیس جمهور بشم یا نخست وزیر بشم یا وزیر دفاع بشم یا چه چیزی یه چیز اینجوری یا رئیس مجلس بشم. این یک دفعه اون غارکی که بودیم روبروش یک ده کوچکی بود، یادم نیست بالای خنج اون طرفا بود، یادم نیست اسمم ده چی بود. اون ده با من نشون داد، گفت رضا جان والله اگر راستشو بخوای اون چوکی که بیشتر از همه چوکای دنیا دوست دارم که داشته باشم چوکی معلم. میبخشن چوکی چی؟ چوکی معلم، مکتبی که شاگردها رو درس میدن معلم میشن. بله بله بله. متوجه شدین. میگفتش که من چوکی که واقعا دلم میخواد همون معلم اون مکتب باشم، اونجا که اون دهه اونو دلم میخواد که بشینم بچه ها ده. یعنی یک همچین ذهن و فکرش واقعیتش هم این بود، یعنی برای اینکه من تو این کارم درست دوستی و این چیزا پیش میاد، اما وقتی که کار میکنم به هر حال یک چیزای حرفه‌ای هم هست که ما آدم هایی که باشون صحبت میکنیم بفهمیم تا چه حد راست میگن درست میگن. و مسعود این چیزی که میگفت واقعا بهش اعتقاد داشت و یک بارم به من یه چیزی گفتش که نزدیک میگفتش که یادشم نبود 1000 بود 2000 بود چقدر جلد کتاب رو میگفتش که روسا که آمدن من زیر خاک کردم و یکی از دلخوشیاش این بود که خدا کی میشه که روسا رو اینجا بیرون کنیم که من این کتابامو از زیر خاک در بیارم که بخوانم دوباره. یعنی اینا شاید نمونه های از افکار یک آدمی بوده که به این صورت شاید زیاد شناخته نیست با این وجه‌هایی که من شناخته شدم، یعنی دوستی که ما داشتیم تو 17 سال با هم دیگه چطور شناخت متفاوت در حقیقت از شخصیت مسعود برای من به وجود آورده. یعنی شخصیت نادری که حتی در بدترین شرایط که من یادم طالبان حسابی دیگه چی میگن گلوله باران کرده بودن که حتی گلوله هم درست دوتا وسط پای احمد شاه مسعود خود رفت روی شین ها، داخل شین شد تا این حد مثلا، ولی خندش رو هیچ وقت مثلا چیز نمی کرد، قد نمی کرد. حتی تو این موقع هم باز اون خندش و اون مذاقویش رو که بازم که اینا بلد نیستن تیر بزنن مثلا فکرش بکنید، بعد قهقه خنده می کرد. یعنی اینطور در این حال، در این حال که همه آدم هایی که کنارش بودن به نوعی میدونستن که کسی که کنارشون هست چجور آدمی هست، چجور هوشیاره، چقدر بلده، میدونه چه کار بکنه، ولی با همه اینا یک رفتار خیلی ساده چه بگم واقعا انسانی با همه آدم های دورش داشت. قربانتان آقای رضا. نبودن از مسعود در وضع فعلی افغانستان شما چی میبینین و چی میگین در این مورد؟ نبودنش که امروز عمه‌چای مسعود در بین ملت مردمش به حیث یک رهبر جهاد مقاومت که 30 سال عمر خود در کوههای افغانستان گذاشتند و امروز جایش خالی است، شما در این مورد میشه روشنی پرتین؟ الو صدایتون قطع شد، صدای منو میشنوید؟ بله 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 آقای رضا، من سوالم از این بود که خواهش میکنم شما قطع میشه، خواهش میکنم میبخشین، سوالم از این بود که نبودن مسعود شما چطور ارزیابی میکنید؟ متوجه شدم، متوجه سوالتون شدم، من الان جوابشو میدم بهتون. ببینید یادتون میاد مسعود ماه اپریل همون 2001 یعنی 5-6 ماه قبل از این که توطئه بشه سلغست به جانش بشه آمده بود پاریس، از تا میاد اون سفر پاریسش. بله من اون سفر پاریس بودم و مسعودم پیغام داده بود که میاد پاریس و من باشم و هم باش باشم، میخواست که من رو ببینه و همون فرودگاهی که بروژه که
هواپیمای مسعود آمد نشست، من هم هواپیما منتظرش بودم. از اون موقع دیگه تا رفتیم با هم دیگه پارلمان اروپا در استرسبورگ، که یکی از عکسایی هم که همون موقع من گرفتم که دور سرش ستاره های اروپا دیده میشه، و یکی از عکسای آخر هستش که من از مسعود گرفتم، شاید آخرین عکسم باشه که من از اونجا به بعد خداحافظی کردم، چون باید میرفتم فلسطین برای کار خاص. خداحافظی کردیم با هم دیگه. اون تو اون سفر ما زیاد دیدمش باش، تو و میشستیم با هم دیگه زیاد، همان میمدن کنارش اینا، من زیاد پیشش بودم، صحبت میکردیم با هم دیگه. و راجع به مسئله که اون موقع صحبت شده بود، یادمه که میگفتن که سوالی که از مسعود میکردن، میگفتن که شما که الان در جنگ طالبان و قوای پاکستان هستید و القاعده، در حقیقت مسعود اون موقع داشت با این ستا قوه میجنگید دیگه، طالبان و القاعده و نیروهای نظامی و اطلاعاتی پاکستان به اضافه تانگهای پاکستان و تمام ارتششون در حقیقت دیگه، یعنی با اینا داشت میجنگید. و اون فیلم آخری که من میگم این تو فوربین زون، تو اون ما نشون میدیم که چطور وضعیت پنجشیر واقعا چه بگم بد بود دیگه. واقعا اون موقع محاصره بودن، زمستون بود، نمیدونم پرونده ها جمع شده بودن اونجا از همه چایکار و اون طرف ها. و تو اون شرایط مشکل هم که بود، مسعود اومده بود با اروپایی، میگفتن که آقا اومدین شما چی لازم داریم، مثلا چی میگن میخواین که ما عسکر براتون بفرستیم، کمک نظامی میخواین از ما، توت میخواین، تانک میخواین. مسعود جوابش واقعا برای همه اینا اصلا باور نکردنی بود. گفت آها، من نیومدم از شما عسکر بخوام، عسکر خارجی یا حتی مهمات خارجی. من اصلا فقط تنها کاری که از شما چیزی که میخوام اینه که مرز پاکستان رو شما ببندیم همین الان، بگذارین همین طالبان و القاعده و پاکستانی هم همونطور هم باشن، من با همین نفرا و مردم پاکستان میدونیم چی کار کنیم. حساب میفهمین؟ صحبتش این بود، میگفتش که ما اصلا لازم نداریم نیرو خارجی، ما افغانا خودمون ما. و این کلمه، این جمله که ما اینا رو لازم نداریم، خب ما الان میدونیم که این حرفا رو مسعود آوریل 2001 میزد دیگه. بله بله، درست چند ماه قبل از حمله به افغانستان و این استانه که دیگه تمام نیروهای امریکا و کشور خارجی اومدن الان افغانستان. اگر مسعود بود، واقعیتش رو اگر بخواین، آدمی که من میشناختم و امکانش رو که من میدونستم داشت، این بود که به هیچ وجه مسعود اجازه نمیداد که یک سرباز خارجی برای همکاری یا کمک با چی میگن افغانا بر علیه طالبان یا القاعده پاکستان پاشو بگذاره داخل افغانستان. یعنی محال بود که این شخصیت، این آدم اینو قبول بکنه. من بارها راجع به مثلا صحبت کرده بودم و همیشه گفته بود که ما احتیاجی نداریم، بدتر میشه بعد ما اگر اینا بیان. و حتی تا این حد رفته بود که میگفتش که من میگم نکنه که تمامی بازی ها رو در میارن که عسکرهای خودشون رو بیارن داخل افغانستان. حتی با اینجا هم صحبت ها پیش آمده بود، متوجه این؟ بله. که یعنی که مسعود باشه و اجازه بده که اینا داخل افغانستان بشن، محال بود. محال. بفهم آقای دقتی، واقعا من میخواستم کاش که میتونستم همه زحمت هایی که شما کشیده بودین، فوتجایی که داشتین و حتی داکیومنتری هایی که ساختین، انشالله اگر زنده باش بودیم و در برنامه سال آینده، ما کوشش میکنم که پیش از پیش یک برنامه که واقعا هم همیشه میگم در برنامه خود کدام پد پنهان نمیکنم، یک آدم حقوی هستم، میخوام که انشالله یک برنامه که درست ارگنایز باشه و شما را قدردانی بیشتر بکنیم و شما آماده باشین، ما آماده باشیم. از اینکه برنامه لایف بود امروز، یعنی من زیاد کوشش کردم که مواد را، همه موادایی که بود
از دوستایی که مثل شما زحمت کشته بودم اونا رو نشان بدیم برای بیننده عزیز ما و قدردانی شما عزیزا شوه. متاسفانه البته که اون مواد اینا یکی از وبسایتی که خانم کلیر به ما فرستاد من نتونستم رو باز کنم و خیلی فرمتش فرق میکرد. بازم با بزرگیتون مرا بخشین به خاطر که شما لطف کردین، شما تاریخ هستین، واقعیت ها را مثلا سبک تاریخ کردین، پیشتان واقعیت ها هستش که میتونین شما از طریق برنامه به هموطنان عزیز ما مثلا واقعیت ها را اظهار بکنین. خب البته از این که وقت برنامه ما بسیار کم است، نیم ساعت نوختر هم شروع کردیم، میخوایم پیغام آخرتان از شما لطف کنین بفرستین، اما چیزی که به فکر رو میفهمم بایزم این استش که اولا من یک مقدار عکس های خودم رو و با فیلم های کوتاهی در مورد همشون مسعود هستش که براتون این دفعه میفرستم که آمادگی بگیرید انشاءالله. اینا رو درست جور بکنید که اگر امکان باشه حتماً بفرمایید. آقای رضا آواز می آید؟ بله آقای رضا، بله آقای رضا، هلو. خب دوست عزیز، البته اینا آقای رضای دقتی بودن از کشور فرانسه، وقت کم بود، ای کاش که میتونستیم اینا زحمت کشیدن. انشاءالله در هفته شهید در سال آینده میخوایم که کوشش بکنیم که وقت برنامه بیشتر باشه و واقعا چیزایی که اینا در دسترس دارن واقعیت ها رزار میکنه. کسانی که به اصطلاح اینا توطئه میسازن به مقابل ملت افغانستان، به مقابل احمد شاه مسعود شهید، اصلا او توطئه هایی که ساختن دشمنای بزدل و نوکرای آیسا هستن. اصل قضیه در پشت پرده چیز دیگر است. اینا کسانی بودن که از وطن خود، از هویت ملی، از وحدت ملی، از استقلال افغانستان دفاع میکردن. ما با اینا و تماشن بسیار چیزها را مختیم. در آینده انشاءالله کوشش میکنیم که اینا را در برنامه بعدی روی خط بیاریم. هموطن عزیز سلام بر شما. برنامه خصوصی هفته شهید است از تلویزیون آرینا افغانستان. یک دقیقه وقت داریم، بفرمایید. بله میبخشین آواز ولیوم تلویزیونتان اگر پخش کنیم. من گوشه شما آواز دارین، من برای سلام علیک صحبت میکنم. ببخشید. خواهش میکنم. بله بفرمایید. چرا نه میخواین او را، یعنی آوازه چرا نه، حتما شما میخواین را خط بیاین. خود درست است، خیلی گوشی به خدمتان باشه. اوکی جان، اوکی گوشی به خدمتان. بفرمایین وقتی که شما آماده هستین. جمعیت اسلامی یا شورای نظاری که مربوط به جمعیت اسلامی، این محسوس به ملت فارسی، به مردم فارسی، اکثر هم در اینجا برادرهای فارسی زبان است، مردم دیگه در اینجا وجود ندارد. یا حتی شدیدتر از این که خدای ناخواسته گویا این مردمی که هست با برادرهای پشتون در تضاد هستند، در اوج جنگ و در اوج برادرها را از منطقهاشان میکشند و امثال هست. مقالیه چیزی که تلاوت کردم که خداوند میگه بسم الله الرحمن الرحیم و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا و شما را ساختیم شعبه صوبه و قبیله قبیله. به این چیزی دیگه را بشناسید. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، هر آنچه که مکرمترین شما نزد پروردگار کسی است که متقیتری است. اصلا ملک مسلمان است و کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله را میخوانید و دور از این کلمه جمع است. از سبب از این کلمه زنده است و در رای از این کلمه جهاد میکنید. ما ای را کفر میدانیم، ما ای را شرک میدانیم که کسی مسائل لسانی را مطرح کنند از سبب قومیت، از سبب زبان و امثال هم خون خوده بگیرند. اصلا مطابق به حدیث شریف هر کسی که از سبب قومیت خون بریزد نجای جهنم، از سبب زبان باشد، از سبب اظهار شجاعت امثال باشد. وقتی که ما به این معتقد هستیم که این شرک است و که دارنده همچه عقیده جای جهنم است، این به این دلیل شده نمیتنه که یک نفری که مجاهد باشه و خاطر خدا خسته باشه و اعلان بکنه خاطر خدا، بعد پیشش مسائل قومیت مطرح باشه، مسائل لسان مطرح باشه و همطور هم مسائل پیشش مطرح باشه. خواستم این نقطه را توجه کنیم که این تبلیغات همه تبلیغات دشمن
و یا تبلیغات دوستای نادان ما که از سبب بزن خودشان جلب جذب مردم و از سبب ازی که گند پارت خود ازیاد کنن پارت باشن که همچه مسائل از مرد بین برادرها و بین صفوف اسلام بحث بکنن و یکی را از دیگر دور و فاصله بدن. در حالی که قسمی که من پیشتر گفتم این یکی از آرزوهاست که دوباره امت اسلامی دور هم جمع شود متحد شود و بار دیگر بیرق کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله در سطح جهان بالا ببرد. ما و شما اصلا بفهمیم که دشمن ما دیگر نداریم، دشمن ما کفر است ولی در هر جامعه که باشد، چی روس باشد چی امریکا باشد چی اسرائیل باشد، دشمن اصلی اوی است. و در اسلام مسئله نبوده که تو پشتون هستی، تو تاجک هستی، تو فارسی هستی، تو عرب هستی، تو عجم هستی. اصلا در قاموس اسلام که فقهای کرده تلاوت کردن که مسئله نبوده ونی دیگه در واقع وقت زیاد نمیگیره. هر خداوند باز یک بار دیگه آرزو و تمنای ما همین است که پروردگارا امت اسلامی را از هر مذهبی کرد، از هر نژادی کرد، مربوط به هر سرزمینی کرد، متحد داشته باش، با عزت داشته باش و پروردگار او همه ما و شما را توفیق دوباره بین خود متحد یک دست شویم و بیرق اسلام و کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله را در سطح جهان بالا کنیم. خب بینر عزیز، یکی از هموطنان عزیز ما سخنان امچا مسعود شهید ماندن که یعنی بعض شما که شنیدین من تکرار ضرور نیست که بکنم. مسائل دسیسه ها هم متوره که من گفتم که دشمنای اصلی افغانستان میخواستن که مسئله اقوام و قوم و زبان بیارن، همون کار میکنن که باید اهداف شما خود برسن. در این قسمت برنامه ما کار میکنیم که یکی از آهنگای که برای امچا مسعود شهید خوانده شده که رضا جان و آهنگ میمانه، بعد ما کوشش میکنیم که میمان بعدی ما را روی خط بیاریم و مسلسله برنامه را ادامه میدیم. هموطن عزیز، مواد زیاد است، برنامه را ما دو ساعت به اصطلاح گرفتیم آماده ساختیم یا این برنامه را به اصطلاح ساختیم برای دو ساعت است. اگر کس علاقه داره یا نه که میتونن که تایم اضافه تر بسازن میتونن برنامه را اسپانسر شون. پیش از اینکه با آهنگ بریم یک لاین دیگر هم جواب میدیم، بعدا میریم آهنگ هم میشنویم. بینینه سلام بر شما، روی خط هستین. هفته اقتصادی، هفته شهید و شهیدان است، بفرمایید یک دقیقه وقت دارین. بله جاوید جان، درود بر شهدا و بر شما احترام و عرض میگذارم که شما این برنامه را اختصاص دادین. لطفتان است آقای کیهان، سلام بر شما، بفرمایید. تشکر میکنم، به ضرورت نیست که ما بگویم. من یک آدم عجیب و غریب بگویم که من نمیخوایم اصلا یک جانبه نمیگیم شما، ولی خب واقعیت ها را میگیم. امی که آقای کیهان اجازه بدین میبخشین، اجازه بدین میبخشین، یک برنامه برنامه سیاسی نیست، یک پیغام بایس هموطن عزیز ما که هستین. درود اگر برای شهیدان میفرستین، به خاطر که وقت کم است، هیچ مسئله از کدام چیز نیست که ما شما بس کنیم. میخوایم که مسئله دشمن اصلی شناخته شوه. اگر مثلا متور کاما شما سود همی بینه نیم آواز شماند یا آقای رضا دقتی صحبت کرد یا ما شما دشمن اصلی خود بشناسیم، به خاطر که توتی هایی که به مقابل ما شما دشمن مندازه. لطفا اگر کدام پیغام دارین که درود بروای شهیدای افغانستان بفرستین و ای بر ما برتون. پیغام ما، بله، پیغام ما برای کسایی که فعلا در رکاب احمد اشرف غنی و نمیفهمم جانکری و امریکا که پیشتر برادر ما آیات و احادیثی را گفتن که من تایید میکنم که دشمن دشمن است ولو هر که باشد، به اینا به شمول عبدالله جان عزیز میرسانم که روح احمد شاه مسعود که اون زمان گفته بود دروازه ترخمه ببندین، شما امروز در رکاب امریکا فعالیت میکنیم، ننگ بر شما و درود به احمد شاه مسعود. شما برگردین خود حفاظت و حمایت کنین دور از این نظام فاسد. این از پیغام ما به عبدالله جان عزیز. تشکر آقای کیهان، زنده باشین، خدا امرایتان. خب بینین عزیز، بیاین بریم با آهنگی که آماده است در وصف احمد شاه مسعود شهید خوانده شده. رضا جان آهنگ آماده است؟ خب که با ما باشین، آهنگ با هم تماشا میکنیم، بعدا میمانه که داریم از اروپا انشالله که ما لاین ما به اصطلاح
رخ شوه کنه روی خط بیاریم. ما البته کلپ های زیاد در شارهای زیاد است، آهنگ های مختلف است که پخش میکنیم، از اون نگاه میخواییم که چی شوه. در لابلای صحبت ما آهنگ ها پخش شوه و کلپ های شارهای مختلف کسته دیگه بخیر انشالله برنامه را دامه میتیم. توکل ما به خداوند کریم رییم. اینک شما و اینک آهنگی که رضا جان در استدیو آماده ساختن پخش میکنیم، بعدا به خدمت شما عزیز هستیم. So good.
خب در این قسمت برنامه از هنرمند دلها و هنرمند سابقه دار کشور ما پیغام دارن خانم رخشانه عزیز. هموطن عزیز، همگی با اسمشان با هنرشان واقعا آگاهی دارین و آشنایی دارین. اینا از جمله خانمایی هستن که در او وقت زمانی که واقعا مشکلات بود اصلا خانما جرأت نمیکردن روی استیج بیان. یکی از هنرمندایی بودن که دلاوران روی استیج آمدن راه را برای جنریشن آینده باز کردن. اولین هنرمندای افغانستان، جمله هنرمندای اولین افغانستان، سابقه دار افغانستان بودن. خانم رخشانه البته از جمله هم چه کسانی هستن که من با ایسک جان باز گاه گاه کمراشون صحبت میکنم. اینا داد فریادشان، دردشان، درد ملتشان است، از واقعیت هاست، از وحدت ملیشان است. همیشه اشک میبرن. خدا شاید است که من ایره واقعیت همیشه میگم با هر بزرگای کشور ما که ما آشنایی دارم برشان افتخار میبخشم، همیشه ترام برشا دارم، بخاطر اینا برکت فرهنگ کلچر ما هستن. زیاد اضافه گویی نمیکنم. ما برشان امروز صحبت کردم، اصلا بسیار علاقه داشتن که روی خط بیان صحبت کنن، پیغام خودشان بفرستن، درود بفرستن برای شهیدای پاک افغانستان و خصوصا سردار شهدای افغانستان احمد شاه مسعود شهید. خب البته اونا درود و دعا فرستادن، از ما خواهش کردن که پیغام ما از طریق برنامه خود به گوش هموطنان برسانم و همچون پیغام شایی است که اینا اصلا مسعود شهیده باعث یک فرزند از راسین کشور میشناسن و جا و جایگاه خاص در قلب خانم رخشانه و هنرمند از این کشور ما و میلیون ها هموطن و افغان دیگه دارن. و همچون خانم انگامه که صحبت داشتم، خانم انگامه همچون در سفر امروز بودن که برنامه در دالاس تکساس داشتن، اونا همچون معذرت خواستن و گفتن که از طرف ما خودت پیغام به رویش پاک شهیدای افغانستان و برای پاکش شهید احمد شاه مسعود برسان و پیغام از اینام همچون که احمد شاه مسعود 30 سال مبارزه کردن در کوههای افغانستان، مرزا را خارج نشدن به خاطر ملتشان، به خاطر ناموسشان، به خاطر استقلال افغانستان و جای خاص در قلب اینا دارن. با ما باشین در این قسمت برنامه. شخصیت بزرگ کشور، برنامه ساز تلویزیون ITN نیوز و استاد دانشگاه ایالات کالیفرنیا را محترم دکتر آقای یونس با خود داریم روی خط. آقای یونس سلام بر شما، خوش آمدین در هفته شهید و شهیدان کشور. سلام جاوید جان عزیز، از اینکه از یک همسنفی مرحوم احمد شاه مسعود خودت یاد کردی در برنامه بسیار قشنگ و وزینت، یک جهان تشکر میکنم. بسیار سپاس میگم. برنامه خودت روز بر روز روز بر روز قوی تر شده میره و ما مثل خلیل جان راغب برای تبریک گفتم، هم برای تبریک میگم با این برنامه وزین. و چون خودت میمانا زیاد داری، مکوتا اول درود میفرستم به تمام شهدای افغانستان از شرق تا غرب و از شمال تا جنوب و به خانواده های گرامی شهدای افغانستان به شمول شهید فرخنده عزیز که جان خود به خاطر عدم موجودیت مدنیت انسانی از دست داد و شهید شد. ما کوتاه یک چیز به منایت یک جامعه شناس اسلامی میخواستم به شما و بینندگان شما بگویم که وقتی که آدم اسلام از نگاه سوسیوپولیتیک مطالعه میکنه، اسلام آمد که اول انسان آزاد باشه و باز متمدن باشه و باز با اخلاق باشه و همی که یثرب مدینه ساخت، یعنی که شما دیگه از
موضوعات قومی و قبایلی برآمدین و قانون باید مراعات کنین و پیامبر کریم گفته ما برای تکامل مکارم اخلاق آمدیم و آزادی خود معلومدار حریت انسانی است. احمد شاه مسعود شهید که از مرد سنفیم بود در مکتب استقلال و اگر امروز زنده می بود مثل ما یک مرد 63 ساله می بود. احمد شاه مسعود شهید نه تنها که به آزادی انسان حرمت داشت، به آزادی کشورش حرمت داشت، می خواست که افغانستان یک افغانستان متمدن باشه و چون یک شخص مدنی بود ضد قوم و قوم پرستی و اینا بود و چون یک شخص با اخلاق بود از دوران مکتب استقلال که یک شخص بسیار با اخلاق بود تا آخر و معلومدار کرامت انسان به اخلاقش است، مثل که خودت منزد جوان اگر اخلاق بسیار بلند داری و برومندی یک کشور در مدنیتش است، مدنیت از اخلاق نه و این چیزایی بود در صفات احمد شاه مسعود بود، آزادی، مدنیت و اخلاق. و من امروز از طرفدارانش که یکیش خودم هستم همین آرزومندی در مدارم که بتانند که افغانستان یک افغانستان با اخلاق و یک افغانستان مدنی و یک افغانستان آزاد بسازن. از این که بر ما وقت دادی جاوید نازنین یک جهان تشکر میکنم، روی تم نیبوسم و موفقیت های بسیار زیاد برای تمنا میکنم. محترم آقای دکتر یونس تشکر یک جهان که به اصلاح اغم شریک بگویم یا شریک برنامه شدین، آمدین روی خط و مو نظری که داشتین درباره احمد شاه مسعود شهید یا پیغام برای ملت افغانستان یا هم سنگران احمد شاه مسعود شهید یا به درود فرستین برای شهیدای پاک. جهان سپاس از شما، ممنون شما، همیشه به خدمت شما هستم. شب روز بخیر. خوش روز بخیر، برنامه خوش و موفقیت زنده باشین. زیادت از خداوند تمنا می کنم. تشکر یک جان، خداوند امرایتان. بینیرو عزیز، در این قسمت برنامه یک آهنگ دیگر هم می‌گذاریم، بعد میمانای دیگه که روی خط میاریم که صحبت بکنن با ما باشین. آهنگ صدیق جان شبابه که آهنگش برای شهید گلدارم خواندن، رفتم ز جمع مچم شهیدان گلدارم، بسیار آهنگ زیباست. خب البته ما برنامه را که گرفتیم یاد بودی از احمد شاه مسعود شهید میکنیم، ایره باعث است که به خاطر داشته باشین. ما اولی رو براتون میخوایم با صراحت بگویم که ما نه در شورای نزار هستم، نه در جمعیت هستم، نه از منطقه پنجشیر هستم، مگر ما با سر بلند با افتخار بدون هراس میگم که بله، علاقه که به احمد شاه مسعود شهید دارم، عشقی که بر از او آدم دارم، به خاطر چیز؟ به خاطر چند چیز است. اول از شخصیتش، مبارزاتش، جان فشاری، جان کارهایش، امی مقاومتش با مقابل دشمنان افغانستان که مادر ما، مادر اصلی من و تو، افغانستان زادگاه ماست، مادر وطن میگن، از اوجا دفاع کرده. ما قربان از او اشخاصا ولو هر کسی باشه. امروز با تعداد از خوارای برادرای ما شمال تا جنوب، شرق تا غرب مبارزه میکنن، سینه خود سفر ساختن. ما خدمتگار از اونا هستم، ما ممنون از اونا هستم. باور کنید که پیش ما مسئله اقوام نیست، ملت ماست. ما باید است که پس هوشیار شویم، بیدار شویم. ما همه از افغانستان هستیم، از یک کشور هستیم، خون هم دیگر هستیم. نگذاریم که دشمنایی که توطئه میندازن ما را از هم جدا میکنن. خدای ناخواسته سبب از چه خدای ناخواسته ما نابود شویم؟ نه خیر، ما و شما با یک صدا نابود دشمن را بسازیم، دشمن اصلی خدا. بیننده عزیز، در این قسمت برنامه که پیش از اینکه با برنامه بریم، به یادم محمد یک پارچه از ربایی که میگه مادرم بر مرگ بی تابوت فرزندت منال، مادرم بر مرگ بی تابوت فرزندت منال، با شکدم روز تجلیل شهیدان میرسد. ای البته ما تجلیل هزمه شهیدای پرغرور، شهیدای گلگون کفن افغانستان میکنیم. خب البته کسانی که پیش قدم شدن، اونای اگر کسانی بودن که به اصلاح جرأت دادن، انرژی دادن، دلاوری دادن، باعث معلم، باعث نور، باعث رهبر پیش قدم شدن، از اونا یاد میکنیم، به خاطر که اینای هستن که واقعا به اصلاح عطا ایرم ما میتونم به صراحت بگویم بنیانگذار مقاومت که امروز جنگ و مقاومت ملت افغانستان امروز به مقابل کی است؟ به مقابل دشمن بزدل است. اگر از شمال تا جنوب، شرق تا غرب همه میجنگن به مقابل کی؟ به مقابل دشمن افغانستان که در روز زمان احمد شاه مسعود با تعداد از ملت افغانستان هم برادرای ما میگفتن که جه مقاومت به مقابل دشمن اصلی افغانستان است و امروز به ثبوت رسید، به ثبات رسید.
خب البته اضافه گویی نمی کنم، اما تن عزیز با ما باشین. آهنگ برنامه را آهنگ با صدیق جان شباب میشنیم، با ما باشین. دی لحظه یا آهنگ انتخاب کردیم که تقدیم تمام شهیدا میکنیم. اینک شما و آهنگ شهید.
بیننده نهاد گرامی در لحظه قسمت برنامه هفته شهید و شهیدان، هنرمند بسیار محبوب دلها را، هنرمند سابقه دار ماشاءالله ترانم خانم پرستو که همگی باش با آوازش، با اسمش، با هنرش، با شخصیتش آشنایی دارین. خانم پرستو نه تنها که هنرمند است، همچون در مسائل داخل کشور که افغانستان در بحران امروز بسر میبره، که چی از حقوق زناست، چی از کمک به ملت مردمش است، چی در زمان جهاد بر حق ملت افغانستان، چی در زمان مقاومت، یک خانم بسیار اکتیو بوده. من ایره بدون از این که خدا نخواسته تعریفشان کنم یا چاپلوسی کنم، به خاطر که ازشان معلومات دارم، از اون نگاه من خانم بسیار اکتیو الحمدلله نه تنها هنرمند هستند، بلکه میتونم که برایشان بگویم که همچون اکتیویست بسیار خوب هستند و در همیشه در بین ملت و مردمش بوده و هست. بوده باش در جرمنی دارن، مگم در افغانستان همچون فعال هستن، میرن اونجا به خدمت ملت مردمش میباشن. من زیاد نمیخوام قدر که تا اندازه کوتاهی که انشالله مرا به بزرگیتون ببخشین، خواستم که در مورد شخصیت ها صحبت بکنم. خانم پرستو ماشل ترانوم از کشور جرمنی روی خط داریم، میخوایم که از زبان شیرین خودشان بشنویم که پیغامشانه و همچون در مورد احمد شاه مسعود شهید اینا چی گفتنی ها دارن. خانم پرستو ماشاءالله ترانوم، سلام بر شما، تشکر از اینکه شما زحمت کشیدین روی خط آمدین، در برنامه هفته شهید اشتراک کردین تا پیغام زیبایتان بر ملت مردمتان به گوشا برسانین. بفرمایید. سپاسگزار هستم از شما و سلام عرض می کنم به تمام مردم عزیز خود در هر جایی که از دنیا تشریف دارن. احترامات خودم می رسانم و به تمام شهدای راه آزادی درود میفرستم. در مورد عامر سید مسعود باید همینقدر بگویم که هیچ وقت تعریف از اونا به زبان گنجانیده نمیشه، به خاطر که اونا یک افغان مسلمان بودن که یک ابرقدرت بسیار بزرگ دنیا را شوروی ده، که اونا به سر افغانستان چی ظلم را آوردن و ملت ما را چیگونه سرسان سرنگون کردن، واقعا که مسعود قهرمان استاد شد و ملک ما را و مردم ما را از اونا نجات داد. و بر ما فرض است که هر کسی که برای ناموس ملک ما، برای وطن ما، برای داشتن افغانستان کوشش کرده، چی مسعود قهرمان بزرگ است و چی هموطنان دیگر ما، چی برادران قهرمان دیگر ما که در این را جانهای شیرینشان از دست دادن، بر ما لازم است که ما اونا را دوست داشته باشیم. و افتیق شهید تنها بر عامر سید مسعود نیستی، بر تمام شهدای راه آزادی افغانستان است. او کسایی که طفلهایشان امروز به افغانستان مانده، او کسایی که خانه هایشان ویران شده، او کسایی که گرسنه در افغانستان جان دادن و به انتحاری مردن و گوناگون ظلمی که در افغانستان سر ملت ما شده و اینا شهید هستن. ما همیشه شهدای خدا روزش تجلیل به مانا ازی میکنیم که یعنی در یاد ما هستن، در خاطر ما هستن و از خاطر ما نرفتن. و مسعود کسی بوده که واقعا در افغانستان در جهاد اسلامی افغانستان یک جایگاه خاص داشته و داره و ملت افغانستان یک چشم امید به طرفش داشته. شما ببینید که امروز تمام مردم افغانستان ما، تمام مردم عزیز و غیور افغانستان ما میبینند که هزارها کشور در افغانستان از افغانستان حمایت میکنه ولی وضع افغانستان درست نمیشه. ولی مسعود با فکر خود، با دست خالی، مسعود با مغز خود افغانستان اداره میکرد، با مغز خود با دشمن خود جنگ میکرد و امروز میلیون ها دلار در افغانستان سرازیر میشه، میلیون ها سرازیر میشه. افغانستان حتی یک امنیت درست پیدا کرده نمیتونه و مسعود قهرمان همونطور که در تلویزیون عزیزان ما، برادران ما، خواهران ما تماشا کردن و دیدن مستند با دست خالی می جنگید، با چند تفنگ کنه و با یک لشکر بسیار محدود، با کسایی که تا تجربه جنگ کاری نداشتن، ولی امو بود که چون برای وطن خود استاره بود، با وطن خود دوست داشت و میخواست که نام وطن خود است کنه. خداوندم با محظمت و بزرگیش مسعود قهرمان حمایت میکرد و تا زمانی که واقعا ناجوان مردانه از طرف چار او باشه بی اوهیت لحنتی به شهادت رسید، ولی همیشه جایش در قلب مردم هست و مردم دوستش داره. هر کسی که افغانستان دوست داره و هر کسی که فامیلیت نام افغانستان بر جای است،
باید بفهمه که مسعود قهرمان در این راستا جایگاه خاص داشته. ما بر روان عامر صاحب مسعود بستگان دیگر ما، شهدای دیگر جوان ما درود میفرستم و بر ملت افغانستان این روز خوشستره بر آزادی و سربلندیشان روز اعضا نمیگیرم، یک روز تبریکی برشان اعلان میکنم و شما سپاسگزار هستم که مرا روی خط آوردین. بر ما بسیار ناوخت است، تقریبا 4 صبح ما است و اگر ما نتونستیم که یکم خسته بودیم صحبت کنیم با بزرگواریتان مرا ببخشین و قربان همه مردم سیور افغان و شما تشکر میکنم. جاوید جان همیشه بر مردم ما عشق وطن در دلتان است، همیشه شما بر وطن صحبت میکنین، همیشه از وطن یاد میکنین، همیشه آهنگای میهنی نشر میکنین و همی عشقی که از وطن در دل شما هست ما همیره بسیار ستایش میکنم. از شما سپاسگزار هستم. شما رو خوش میکنم. شما هم چون قربان شما، شما از بزرگای ما سی خانم پرستو که ما بدون کدام خدا نخواسته میره بصرات میتونم بگویم که بدون از اینکه ما کدام مامزالی یا کنم ما اس کردیم که اصلا شما های هستین که یک چهار پیرنه به مو قول کلانا کنه کردین و در افغانستان تشریف داشتین، زحمت شما کشتین، چی از شخصیت های نریسته، چی مبارزین کشور ماست، چی هر شخصیت های دیگه که هست، ما همیشه قدردانی میکنم باعث یک جوان افغان، باعث یک جوانی که یک چهار روز از شما کده بس لا بگویم اگر اشتباه نکنم، یعنی چند روز پستر بگویم یا چی میگه در زبان کلانا که به دنیا آمدیم، مگر ما همیشه شما برکت ما هستین، این را میتونم بگویم، برکت فرهنگ، کلچر، موزیک اصیل افغانستان هستین. ما از تمامی شما قدردانی میکنم، خدمتگار شما عزیز هستم، جهان سپاس. شما میربان هستین، عمر شما دراز، شما خداوند بهتان، شبتان بخیر، جهان سپاس از شما. خب بینندا عزیز، بعضی هنرمندا عزیزی که اشتراک میکنن مثل خانم پرسو ماشالله ترنم، ما قزارشان هستم، آهنگشان در هفته بعدی میگذاریم به خاطر از اینکه یعنی بعضی وقت است که نمیتوانیم که آهنگا رو پخش کنیم. در این قسمت برنامه میخوایم یک آهنگ پشتو را که ما ببینیم رضا جان آماده ساخته، یا آهنگ شاید که بسیاری شما عزیزا به خاطر نداشته باشین، به دقت گوش بدین که ما برای شما چی میگم. آهنگ وقتی که شما مشنوین واقعا ما گریه میآید که آهنگ جوانه که با پشتو خوانده در زمان جهاد بر حق ملت افغانستان داد فریاد، از واقعیت ها میزنه، از ملت افغانستان میزنه، از شمال جنوب و شرق غرب میزنه، از دلاوری ملت خود میزنه، از کسی که واقعا در زمان جهاد نام داشته، نشان داشته و واقعا کدام منطقه یا کدام سمت بوده که تحت تعرض یا آتش دشمن قرار گرفته بوده، این جوان به پشتو میخوانه. میره تشکر فراوان از حبیب جان اصیل، دوست بسیار خوبم، فرزند هنرمند محبوب کشور ما خانم رخشانه که چند لحظه پیش عکسشان رو گذاشتیم و پیغامشان از طریق برنامه به گوش شما رساندیم. حبیب جان تقدیم برنامه ما کرده که برای ما خواندن، واقعا شنیدم پشتو را میفهم تا اندازه مگر صحبت کردن نمیتونم. واقعا ببینین که بعد از جهاد وقتی که مثل شخصیت های مثل احمد شاه مسعود یا هم قهرمان های دیگه نخواستن که دانه دام آیسای بگردن یا شون به خاطر کلمت الله مجید آزادی کشور استقلال هم وطن ما، یک تعداد از نوکرای آیسای با آیسای شروع کردن به یک توهین میبخشن، به یک دسیسه که اینا بتانن که ما را در بین همدیگر پرتن، مسئله زبان قومی را آوردن و که باید چی کنن به اهداف شوم خود برسن. امروز اینا انشالا ناکام هستن. ای آهنگ که شما بشنوین، آهنگ واقعا همه چیزه، به اصطلاح از ای جوان در لابلای ای آهنگ همه شعره که یا شعری که انتخاب کرده میخوانه، بسیار زیباست، بسیار پرمنیز. بیاین ای آهنگ پشتو را با هم بشنویم که نیلوفر جان اگه آهنگ آماده است ای آهنگ بشنوین، دوباره برمیگردیم به خدمت شما هستیم. اینک آهنگ زیبای پشتو و اینک شما. ننگاله و جنگی رسادت به جسی برخه ده شهید برخه درنده چولی هرون پناه زیجه
خب بینین عزیز، پیش ازی که میمان گرامی عزیز روی خط بیاریم، ما میخوایم اصلا آهنگ 45 دقیقه بود و متاسفان ازی که میره باید از حبیب جان اصیل واقعا تشکری میکنم از همه قلب ازی که دو هفته را گرفت بخاطر اینا خودشان یک وقت استدیو داشتن، آواز نرمندار را ثبت میکردن کستا و اینا را. خب البته دو هفته را گرفت، واقعا تشکر حبیب جان، یک جان سپاس ازی که لطف کردی در دو هفته پالی تاک کست بود، آدیو کست بود، ایره پیدا کردن، ایره ثبت کردن در سی دی. بعد درست پیش ازی که برنامه شروع میشه ما کوشکن چند تا از دوستای دیگه استدیو را بتماشم که تا اگر بتونیم یک کلیپ درست سر بسازیم و پیغام برای مجاهدین است، برای جهاد است. در آخر بله ببینین که بازم یاد میکنه که از طرف لشکر روسی میای یک قهرمان و ساس، یک مرد دل، یک جوان دلاور، نامش هم چه مسعود است. مسائل تبعیض نژادی نبوده، این پاکستان است، دشمن اصلی ما شماست. بیاین که پس طرف وحدت خود بیاین بریم، بیاین که هموطنان خود قدردانی بکنیم، بیاین قهرمانان خود قدردانی بکنیم. ما یک ملت هستیم، از یک کشور هستیم، از برای خود هموطن عزیز، از انسانیت کار بگیریم، از شعور خود کار بگیریم. با ما باشین. در این قسمت برنامه، برنامه ساز بسیار موفق، گوینده موفق، چهره دست نظم روز، بلکه از سالهاست که زحمت کشیدن، واقعا آواز زیباشان، انجره زیباشان به گوشای شما آشنا هست، برنامه سازی هستن که راه ها را و جنریشن آینده باز کردن. ما اصلا برشان اخلاص خاص دارم و ما برشان همیشه گفتیم که باعث یک جوان ما تقیب میکنم قدم های شما عزیزا را و افتخار میکنم که شما بزرگا هستین، برکت هستین و ما باید از قدم های شما را به اصطلاح تقیب بکنیم. هیچ وقت خداوند غرور بر ما نته. شما اگر نمی بودین شاید که ما نمیتونستیم جرات هم میکردیم روی پرده تلویزیون می اومدیم. خلاصه خانم زکیه کوزات که با اسمش و اسم فامیلیش همگی آشنایی دارین، با کارنوایی هایشان، بر موفقیت برنامه هایشان آشنایی دارین. یکی از برنامه سازهای موفق تلویزیون آریانا افغانستان است. روی خط داریم خانم کوزات، هم میاریم ببینیم که چی پیغام دارن و درودی که میفرستند برای شهیدای افغانستان و با پیغام در ارتباط شخصیت ملی، قهرمان ملی افغانستان. خانم کوزات سلام بر شما، خوش آمدین در تلویزیون آریانا افغانستان و برنامه هفته شهید و شهیدان. خدمت شما سلام عرض میکنم آقای پیمانی عزیز، از لطف و محبت شما بسیار زیاد اظهار سپاس و امتنان دارم. شما بسیار لطف کردین در قسمت ما یک خدمتگار عادی مردم خود هستم و تا که زنده هستم خود بودم، ولی من خدمت بیننده های عزیز شما سلیمانترین سلام خود را تقدیم میکنم، محبت خود را و بر تمام مادران داغ دیده، خواهران سینه خراش و همسران برهنه سر تسلیت عمیق خود به مناسبت شهادت عزیزانشان ابراز میدارم. و امروز زندگی ما و شما همیشه آمیخته با غم بوده، اگر غم است هم از ما هست، اگر شادی است هم از خود ما هست. ما هستیم که با غم و شادی همدیگر خود شریک هستیم و هیچ بیگانی نه در غم ما نه در شادی ما سهم میگیره، بجز هموطن خود ما، بجز هم میهنان ما، بجز کسانی که در سرزمین ما زندگی میکنن. همه یکی هستیم، همه اعضای یک خانواده هستیم. اگر امروز تعداد آزرده هستند، تعداد بهانه‌جو شدند، تعداد ما را نمیخواهند، یک اداره نمیخواهند بپذیرند، ولی ما همیشه این مقوله را مدارم که تا وقت تحمل میکنیم که این سنگ های و یا سنگریزه هایی که به سوی ما این عزیزان ما پرتاب میکنه، روز به یک شاخ گل و به یک برگ سبز تبدیل شد
شود که انشالله ای امیدواری را داریم. ناامید شیطان است، ما همیشه امید داریم که امروز اگر هموطنان ما بنابر دلایلی که اصلا قدر زیاد منطق هم بهش نیست، اگر از یکی دیگر خود آزرده هستند بنابر دستاندازی ها و بازی های دشمنان قسم خورده ما، اگر ما را از هم متفرق ساختن، اما اطمینان دارم به درگاه خدا که او خدای بزرگ آبه که از او جو رفته باز هم میره، باز هم میره و پس میگه آب اگر صد پاره گردد باز هم با هم آشناست. و ما مردم اگر ما را به هر راهی که بدوانن ببرن، بنابر ناگزیری هایی که ما امروز داریم، بنابر فقری که امروز داریم، ما را فریب بتن به خاطر پول، به خاطر مقام، به خاطر جا و جلال، ولی این دشمن بدانه که افغان افغان است، افغان پتان است و هیچگاه افغان فریب دشمن نخورده و نمیخوره و بالاخره یکی میشن، همدست و متحد میشن و دایره های خرد و بزرگ از اتحاد خود و از گرفتن دست های همدیگر خود تشکیل میدهند و یک صد مستحکم در برابر دشمن خواهد بودن. که ما ایره برای جوانان آینده خود بسیار می نازم، آینده کشور ما بسیار امیدوار هستم. و امروز این شهادت عزیزای ما که خونشان به ناحق نریخته، اینا افتخار کشور ما هستند، نام های عزیز ایشان به خط زرین به تاریخ آینده کشور ما نوشته می گردد. و این افتخار جوانان ما همان گونه که ما امروز افتخار می کنیم به نیاکان خود که چگونه با سلاح و ابزار بسیار مبتدی دشمن خونخوار و قویر از خاک خود بار بار راندهند و ای فرزندان ما افتخار به این قهرمانان میکنند که به خاطر سرزمین خود، به خاطر آزادی و آزادگی کشور خود جانهای عزیزشان را قربان کردند و خون خود را در راه ای آزادی مادر وطن ریختاندند. که از آن جمله احمد شای مسعود قهرمان، احمد شای مسعود فقید، احمد شای مسعود شهید است که تا پای جان در کشور خود ماند و رسالت خود را با آزادگی انجام داد و بقیه را برای بازماندگان خود، برای پیروان خود، برای آنان که راه او را تعقیب می کنند گذاشت. بعد از این مسعود یک قهرمان است، یک نمونه است، یک پیشگام است، یک سرباز راستین وطن خود بود که واقعا هیچ کس نتوانست که مسعود با تمام درایت و با تمام قدرتش در بین در جبهه شکست بدهد و یا نابود کند. اما ای که نامردانه مسعود از بین بردند، این نامردی دشمن نشان میدهد که دشمن چقدر بیچاره و زبون شده بود که چگونه نامردانه یک مرد آزاده را به خاک و خون کشید. ولی از هر قطره خون این شهید پاک هزاران مسعود سر بلند کرد و سر بلند میکنه و نام مسعود جاودانه میسازند. و تمام شهدای که در این را از بین رفتن و جان خود را از دست دادن، نور چشم و تاج افتخار سر ما هستند. هر کدامشان چون تاج زرین به سر ما هستند و جلایش دارند و ما ناامید نیستم. خب امروز قضاوت ها هر قسم است، هر گونه است، قضاوت ها فرق میکنه آقای پیمانی. بعضی ها چنین میگویند، برخی ها دشنام میدهند، ولی ما باید بدانیم که دشمن است ما را به نام زبان و به نام قوم از هم متفرق میسازد. دشمن است که برای ما میگوید به خاطر منفعت خود، به خاطر آبادانی خود ما را میخواهند نابود بکنند. ما هموطنان عزیز باید آگاه باشیم، بیدار باشیم، هیچگاه فریب دشمن نخوردیم و نباید بخوریم و
هر هموطن ما، چه پشتون، چه تاجک، چه ازبک، چه هزاره، چه پشهی و نورستانی و بلوچی که در این را جان خود از دست میدهند، عزیز ما هستند و تاج سر ما هستند. ما هر کدامشان بدون در نظر داشته هیچ نوع تعصب، حتی اگر یک هندوی افغان هم در این را شهید شود، بر ما توتی دل ما هستند. ما هر یکشان حرمت میگذاریم، احترام میگذاریم. ما نباید به خاطر زبان، به خاطر قوم همدیگر خود را بکوبیم. یک قهرمان خود را، یک سرباز خود را، یک کس را که سالها در کشور خود نشست و از کوها و تپه ها و صخره ها با دشمن قوی پنجه نرم کرد و دشمن شکست داد، او را نباید این قهرمانی ها را نادیده بگیریم. برخی ها میگویند که مسعود آدم کشت. نه عزیزان من، ما شاهدان عینی هستیم که در اون زمان در کشور خود بودیم وقت دولت اسلامی یا موفق شدن دولت و دست گرفتن، همی مسعود فقید بود که فریاد میزد ای رهبران جهادی از هر جایی که هستین تشریف بیارین، کاملا امنیت است، قدرت منتظر شماست، چوکی و دولت انتظار شما را میکشه. مسعود به خاطر خود نجنگید، نرزمید، جان خود فدا نکرد. مسعود به خاطر آزادی وطن و آزادی آزادگان رزمید و تا پای جان رزمید، ثابت ساخت. و بعد از 10 روز که عده جرأت کردن، آقای مجددی، صبغت الله مجددی جنابشان جرأت کردن و آمدن و دولت تسلیم شدن. ای کاش از این آغاز خود مسعود این کار میکرد و دولت تسلیم میشد، تا و وقتی که راکت می آمد از بیرون شهر کابل می آمد، از داخل کابل نمی کرد، راکت از بیرون شهر کابل بالای مردم کابل فایر می شد و مسعود از مردم کابل دفاع می کرد، چون در اون زمان راکت به سر مردم کابل پرتاب می گردید و مسعود مردانوار از مردم کابل، نه تنها از پنجشیر، از کابل که مشتمل بر هر گروه و هر قوم و هر نژاد بود دفاع میکرد. در اینجا حالت دفاعی داشت، حالت تعرض نداشت. حالت تعرض کسان دیگر، گروه های دیگر بود که داشتند. من فقط یک پیام دارم، روح تمام شهدا را مشاط میخوایم و آرامگاهشان پرنور میطلبم از خداوند و راهشان را، اما تو راه سبز و راه استوار تمنا دارم. و از پیروان مسعود، از کسانی که رهروان مسعود، که در راه مسعود به خاطر آرمان مسعود اگر مبارزه میکنند، لطفاً از خشونت دست بکشند، عرج و مرج نیندازند و از گرفتن سلاح و کاروان محترا دست بکشند و راه مسعود ببینند که مسعود آزادی میخواست، صلح میخواست، آرامی و سربلندی برای مردم خود میخواست، آرامی میخواست، مسئولیت میخواست. این را تعقیب بکنند، نه راه های خشونت و نه راه های بی امنیتی و ترس و وحشت. لطفا بر مردم، به دلهای مردم ایجاد نکنند. ببینین 2 سال است که با تجلیل از روز شهید ما جوانان خود را بی گناه از دست می دهیم، به خاطر سبکسری، به خاطر جوش و خروش یک ایده‌ای که می انگارن، فکر می کنن که ما راه ایره ای عبر مرد تعقیب می کنیم. نه، تو او عبر مرد روحش می آزارین. شما نباید از این کار کنین. مسالمت آمیز، مهربانانه، با صلح، با صفا، با عشق، با دوستی شما تجلیل بکنین. باز حضور شما بسیار زیاد تشکر میکنم از حوصله مندی بینندگان عزیز شما که فرصت به من دادین تا دقایق درباره ای ابرمرد کشور خود و تمام شهدای عزیزم رفته ما صحبت بکنم. تشکر میکنم، موفق باشین. زنده باشین خانم کوزاد جان، سپاس از شما، خداوندم برای شما. خب بینند عزیز و ناظرین، در این لحظه برنامه یک کلپ از یکی از البته
سال روز شهادت احمد شاه مسعودی که در داخل کشور تجلیل گرفته بودن، دختر بسیار جوان اشعار زیبا را سروده و دکلمه میکنه از طور زنده در خود تالار. خواستم که ایرام انتخاب کردیم که اشعار زیبا را دوباره از برنامه خود پخش بکنیم. انشالله اگر در کنترل روم آماده باشه ما چی میکنیم؟ بیاین برین این کلپ یا اشعار زیبا را که دختره که بسیار جوان با جرأت روی استیج دکلمه میکنن با هم تماشا میکنیم. با ما باشین، دوباره برمیگردیم. سپاس بی قیاس خداوندی است که به فیض خون پاک شهدا آزادی را به ما لطف نمود که ما امروز یادی از سردار شهدا مسعود بزرگ را می نماییم. آری، مسعود نازدان فرزند ملت بود، فرزندی که داستانهایش تفکر جهانیان را در حیرت انداخت، فرزندی که مرگش اشک همه زن و مرد افغان را توده ساخت، فرزندی که شهادتش قلوب دوستان و مخلصان حق و آزادی ما را مأیوس ساخت. مسعود در خواب و بیداریش به ملت و وطنش می اندیشید. او مغرور نام و نشان و قدرت و چوکی نبود و فقط با یک کلمه عام فهم یعنی آمر خود را در برابر مردم جلوه داد. مسعود فرزند فاتح قلب‌ها، خورشید بی غروب آزادی، مانند عقاب قله‌های سر به فلک هندوکش و پامیر را سرنمود سنگر شگفت و با دشمنان دین، آیین و آزادی ملت افغانستان فقط با شمشیر ایمان رزمید. افسوس که گنج شایگان رفت، زنباز مسعود نوجوان رفت، یک قبضه گل ز گلشن دهر بر دست چپا گل خزان رفت. دریغا من مسعود را از نزدیک ندیدم، فقط داستانهای قهرمانیش را شنیدم و عکسهایش را میبینم تا بدانم مسعود کیست. میبینم در پیشانی مسعود عالم چین نهفته است. با خیالات کوچکم و با تفکر کوتاهم در این خم و پیچ پیشانیش اسرار و رمزهایی را میبینم، رمزی حق خواهی با خدا پرستی، رمزی آزادی خواهی با وطن پرستی، رمزی حوصله با بردباری، رمزی تسلیم ناپذیری به اسارت، رمزی غرور افغانیت. چگونه جنگل انبوه را زدند به آتش، چگونه جنگل انبوه را زدند به آتش، چسان سلابت یک روح را زدن به آتش، چگونه در دل امواج پرتلاطم عشق هما سفروری نستوه را زدن به آتش. تشکر. خب بیننده عزیز و نازنین، در این قسمت برنامه یکی از هنرمندای همچون سابقه دار کشور ما، هنرمندای بسیار محبوب و هنرمندای لجند بگویم که واقعا آواز بسیار زیبا دارن و در برنامه‌هایشان همیشه ما بایسته که شاید بگویم که ما الحمدلله چقدر محبوبیت بین مردم خود دارن و همچنین ما تعریف از کسر نمیکنم به خاطر اینکه ضرورت داشته باشم، واقعا اظهار میکنم. ننجان پوپالا که شما مگه میشناسین، نه از فیلن است، نه از دیروز است، نه از پریروز است، بسیار قدیمی هنرمند قدیمی است که تا در ایران نام محبوبیت و شهرت داشتن. میایم سر ازی که سر شخصیتشان یک جوان مردم هستن، میره براتان میتونم بگویم در برنامه های خود جوان ها را وقت دادن، حتی شخص خودم هفته شهید هستم میخوام صحبت کنم، بسیاری سپورت های کردن، یعنی از شخصیت مردانگیشان است. میاییم سر از این که نعیم جان پوپل یک خاطره دارم ازشان، نه تنها اینا یک شخصیت هنری داشتن دارن، بلکه شخصیتی که باعث یک هنرمند همیشه دتا در برنامه های خود از درد ملتشان یاد کردن، از قهرمان های کشور یاد کردن. در سال 2000 یک برنامه کنسرت بزرگ داشتن در هیلتن سنچری سیتی که ما با یک تعداد از دوستا داخل میشتیم، جای پا نبود و به اصطلاح بیروبار زیاد بود و سولد اوت بودن اینا.
پیش ازی که وقت نعیم جان خانم فتانه هنرمند پاپ ایران برنامه داشتن، وقتی که نعیم جان روی استیج میای جنگ بسیار داغ گروه مثلا بگویم که آی اس آی پاکستان با نوکرایشان مچو مسعود در حالت بسیار بسیار وخیم قرار داشت. نعیم جان پوپل پیش ازی که آهنگ شروع کنه صدا کرد با آواز بلند که زنده باد احمد چای مسعود، به خاطر که اینا از شخصیت های هستن که میفهمیدن که فرزندان راستین کشور کی است، کی استاد میشه بدون ترس راز از او کشور، از مرزای کشور می جنگه و کی ها هستن که میگریزن در کشورهای مختلف. مسعود همیشه با ملتش بوده مبارزه کرده و نعیم جان پوپل دو وقت شعار میداد. ما برشان افتخار میکنم، ما شاید مبارزات و مسیجا و پیغامایشان از طریق برنامه هایش هستم. زافگویی نمیکنم، آخر برنامه است، نعیم جان پوپل روی خط داریم، ببینیم که نعیم جان پوپل چه پیغام داره در باره هفته شهیدان و شهید احمد چا مسعود. آقای پوپل سلام بر شما، خوشحال هستیم که شما وقت مسای ساختین روی خط آمدین در برنامه هفته شهید، خوش آمدین. بسیار خدمت خودت، خدمت همکارا که به تلویزیون کار میکنین و خدمت همه هموطنان سلام های بسیار گرم خدا حافظ میکنم و از خداوند میخوایم که همچه چهار هم باشن اتفاق به مملکت ما اتفاق داشته باشن و اکرامش در وطنی از دیر ما به شهید هست ما افار مدسود شهید چهار این دوست دارم همیشه دوست داشتیم. ما متاسفانه یا چون بگوی سیاست خلاقمندی و سیاست هیچ وقت نداشتیم، همین موسیقی بوده و چون موسیقی یک راست و سیاست همیشه دروغ در رو هست، ما دیارم ولی دروغ خوب نیست. تو اینجا مثلا خودت بسیار بزرگواری میکنی، یک صفت هنرمند یک شخص دیگر که خودت میکنی و بزرگی خودت هم نشون میده. تو اینجا مثلا من خودت بسیار مبارک میگم برد، خواهش میکنم به این پروگرام و خیلی تلویزیون نتالیو ناشر رو کردی چه موفق هست که همیشه موفق تاکی تا داری سر انسان با احترام هستی خدا من همیشه خود تا خود را را من به خانواده داشته باشه نگه میکنم برای تمام خانواده شهدای رای آزادی وطن عزیز ما به این را جان خود از دست دادن واقعا جان خود از دست دادن فکر میکنم یکی از پیشتر هم چند نفر شهید داشتیم ما. بله بله هم که به تاریخ دام دینا مثل همی آفتاب بعد که مشنیشم ایچ کل مردم دنیا اون افتاب میگنن از تاریخ هم خواهر و سکنه چی بکنم همه میکنم که یک قرمان بسیار نیسترگاه بودن روی شد ساد دو بیجانم کنم. نعیم جان عزیز تشکر، من سوال ندارم، اینمی که شما چند لحظه هم کامدین شما قدردانی میکنیم، ملت افغانستان شاهد هستن که شما عزیزایی که روی خط آمدین یاد بود از شهیدا و از قهرمان ملی میکنین، باور کنین که در قلب هزارا مردم جا دارین، خصوصا جوانای جنریشن نوی که اینا شما را باز میکنین، محبت برشان نشان میدین، تاریخ برشان یاد میدین. ما باید است که قدردانی بکنیم، خصوصا جنریشن آینده که میآید اینا باید از ماها بیاموزن و به اسلامی راهی که شما عزیزا یا مثلا مثل یک برادر کوچک راهی که کمتون تا 1% ما خدمت میکنیم اگر بتانیم اینا تعقیب بکنن افتخار است. من کاش که وقت زیاد می بود و شما را زافتر مثلا سوال های مطرح میکردم که شما پرسان می شد، این می افتخار است که شما پیغامتان را بایست گنارمنده که همگی شما را میشناسن، نه تنها ملت افغانستان بلکه ملت هم زبانای ایرانی ما با شما شنایی دارن، با هنرتان، با شخصیتتان و خصوصا برای خود ما افتخار است. ما بازم چاپلوسی نیست، شما یک مردانگی خاص دارین. ما بایست یک جوان، یک برادر خودتان دیدیم از زمان سال 90 که در سان فرانسیسکو با شما آشنایی پیدا کردیم، واقعا برتان افتخار میکنم و یک احترام خاص دارم. نعیم جان عزیزم چو وعده میتم که آهنگ زیبایتان که در وصف احمد چو مسعود شهید شما خواندین، هفته آینده بر ما همیشه هفته شهید است، یاد بود از 3 میلیون قربانی افغانستان است، ملت افغانستان از تاریخ جاودان ماست. ما برنامه ما همیشه از وقت هاست، از شهدای افغانستان است. هفته آینده برای خودت، برای خانم پرستو، برای بعض هنرمندای دیگه وعده میتم از اینکه وقت زیق بود در هفته آینده آهنگایتان را پخش میکنم و شما قدردانی میکنم. بازم جهان سپاس از شما آقای پوپل که روی خط آمدین و برنامه ما را بهترتر و جالبتر ساختین. بسیار شکر از خودت جهان خط و ما همچنان به این طریق و همون برای
آقای مثلا میشن تقویق و خوب و خراب باشن لکه جان بزرگ برای بزرگ تلاوت میکنم در این از مهمینات شنیدم که به صحبت های بسیار و بابای بزن که مجید تار خوشم آمدن بابای شان سلامت میکنم و همیتر خوشی و آرامشم در مطلب و قیمت که همیشه آرام باشن جان خلیت به تشکر از امکارایتان که کنم زنده باشه قربانتان روز و شبتان بخیر خداوند حافظ نگهدارتان هموطن عزیز پیش از این خداحافظی کنیم یک ترانه کوتاه پشتو است که ایره ما انتخاب کردیم که به گوش بعض همزبان های ما برسه که ببینین که محبت و محبوبیت ملت افغانستان در قلب همگان است ما فرق نداریم که پشتون هستیم ازبک هستیم ازار هستیم از هر تاجک هستیم همه یک ملت هستیم و مسعود قهرمان تنها به تعلق به قوم به یک منطقه نداره به تمام ملت افغانستان و به همه افغانستان داره بیا این ترانه زیبایی که اطفال در شهرکای یا شهر پکتیا سرودن ایره با هم گوش میتیم دوباره برمیگردیم با شما خداحافظی میکنیم با ما باشین اینک شما با ترانه زیبای پشتو به نام خدا و با درود بر روان پاک قهرمان ملی افغانستان شهید احمد شاه مسعود ای ساربان آهستران کن جان جانان می رود آن شه سوار شهر ما آن شاه خوبان می رود از نعره تکبیر او پامیر قد افراشته آخر چرا از دامنش فرزند قرآن می رود از بلخ می آید ندا کی ره روان بی وفا آخر جدا شد از شما آن عهد و پیمان می رود میوند از احمد شای مسعود دارد صد نشان دیگر مپرس از او نشان که از عرش افغان می رود میوند از احمد شای مسعود دارد صد نشان دیگر مپرس از او نشان که از عرش افغان می رود تخار و بلخ و بامیان ماتم سرای دل شده پیر و جوان و کودکش حیران و گریان می رود دارد حریفا لاله ها از داغ سرخ لاله ها کین لاله ها پرپر شده اکنون پریشان می رود کابل شده آتش فشان کو یوسف گنگشت جان بوی خوش پیراهنش تا کوی کنعان می رود در قندهار و میمنه افتاده امشب ولوله کس انتقام خون او مکار شیطان می رود تا این لحظه برنامه که مرا همراهی کردین آخر برنامه است که از آن خداحافظی میکنم جان سپاس من بود دو ساعت برنامه را به ارتباط یا احترام هفته شهید و شهیدان گرفته بودم از هموطنانی که روی خط انتظار کشیدن آمدن جواب دادن تستم معذرت میخواهم هفته آینده که برنامه جاوید شو از 3 تا 4 از وقت لس آنجلس آغاز میشه شما میتونید روی خط بیاین صحبت بکنین متاسفانه معذرت مرا قبول کنین از اینکه میمونا زیاد بود حتی میمونای دیگه که از کشورهای مختلف اروپا اومدن نتونستم راه زونا و تماشم کنای روی خط بیارم بازم مقصدار شما عزیزا هفته آینده بخیر ما به خدمتتون هستم تا هفته آینده ساعت 3 که برنامه جاوید شو شروع میشه شما را به خداوند یکتا میسپارم روی همه شهیدان با همچای مسعود شاد زنده باد ملت قهرمان افغانستان و زنده باد افغانستان خداوند یار یاورتان وطن عشق تو افتخارم
وطن در رهت جان نثارم، وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان نثارم، وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله زارم، وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله زارم، وطن عشق تو افتخارم. آریانا افغانستان، یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور.